جمال، منو با خودت ببر. من دیگه چیزی به جز تو ندارم. هوری، هوری، هوری. یه بار دیگه فکر کن. انقدر آسون نیست. روستای من انقدر از اینجا دوره که تا برسی عشق تو یادت رفته. با تو باشم خسته نمیشم. ما یه باغ کوچیک زردآلو داریم که که شکم خودتو مامان تو به بدبختی باهاش سیر میکنی. من به خاطر تو گشنگیرم تحمل میکنم. بقیه‌اش رو بگو. اگه چند روز دیگه یاد مامان بابات بیفتی اون وقت چی؟ خب بهشو میگم بیان اونجا. اگه نیومدم ببیننت چی؟ اون وقت فکر میکنم که واقعا منو کشتن دیگه. اون وقت تو بیشتر باباتو دوست داری یا منو؟ دیگه چجوری بهت ثابت کنم؟ اونا رو ول کردم دارم با تو میام. این واسط کافی نیست؟ اگه فردا با یه آبروی رفته بیان جلوت وایسن چی؟ ها؟ تو و عشق تو واسه من کافیه جمال. چرا اون موقع عشقم برات کافی نبود؟ وقتی این انگشتر رو دست میکردی اون موقع مطمئن نبودم که تو واقعا دوستم داری. آها. حالا اگه پس فردا تو عشقمون کم گذاشتم میخوای برگردی؟ جواب سوالمو بده. تو میخوای ازم خواستگاری کنی یا مصاحبه کاری بگیری؟ این سوال و جوابا خیلی مهمه. چرا درست به هم نمیگی که نمیخوای منو با خودت ببری؟ ها؟ باشه برو. چه زنده بمونم چه بمیرم فدای سرت. هوری، من همینطوری دستتو نمیگیرم ببرم. اونطوری که تو منو با خودت بردی. جمال جواب تو دادم. من حس میکردم دستتو گرفتم و دارم تو رو با خودم میکشم. یه دفعه دستمو پس زدی. با 2 کلمه از زندگیت بیرونم کردی. چرا اون موقع اینجوری دستمو نگرفتی؟ چرا با شنیدن 2 کلمه جا زدی؟ من برای این چیزی نگفتم که تو از اونجا بری.
اونجایی که بردمت داشت میشد گور من. بابام یه جوری منو از عرش به فرش انداخت که همگی وجودم تیکه تیکه شد. اون موقع دست تو رو نه، انگشت بابامو ول کردم که 22 سال گرفته بودمش. منم از همین موضوع میترسم. که دست منو ول کنی و دوباره دست باباتو بگیری. الان یه راه از اینجا داریم تا روستا، ولی از روستا دیگه هیچ راهی نیست. اون وقت کجا بریم؟ برای همین دوباره حسابی فکر کن. دیگه هیچ راه برگشتی وجود نداره. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.